خب بسم الله الرحمن الرحیم، درود و سلام بر پسرها و دخترای گل خود من. به آموزشگاه سبقت خوش اومدید. شاید بهترین آموزشگاه در سطح کشور باشه. اینو من رو هوا حرف نمیزنم، اثبات میکنم که بهترینه، به جهت اینکه بهترین ها رو اینجا جمع کردم. درس زبان رو ما در خدمتتونیم. دو بخش داره، بخش گرامر و لغت. سعی میکنیم که انشالله همش رو به صورت اکمل در خدمتتون باشیم، نه کامل، به صورت اکمل در خدمتتون باشیم. یکی از مباحث پایه‌ای که همه شماها بایستی بدونید بحث زمان هاست. بچه ها بحث زمان ها رو ندونید معلوم مجهول رو نمیفهمید. چیه زمان ها رو ندونید؟ سوالی کوتاه تو 12 رو نمیتونی جواب بدی. بحث زمان ها رو ندونید شرطی ها رو مشکل خواهید داشت. یعنی به نوعی من میتونم بگم که هر مبحثی رو که ما انشاءالله بخوایم در خدمتتون باشیم، یک سر قضیهش به بحث زمان ها برمیگرد. ممکنه بحثش یه مقداری طولانی و کسل کننده باشه برای شما، ولی چاره چیه عزیزان من؟ بایستی این بحث رو به صورت کامل یاد داشته باشید تا بتونید بقیه مباحث رو از پسش بر بیارید. بنابراین یادداشت بفرمایید، بنویسید بحث زمانها یا اصطلاحا بهش میگیم English tenses. Tense یعنی زمان. میگیم زمانهای زبان انگلیسی، زمانهای زبان انگلیسی. این بحث زمانها کیمیا خانو به بحث پراکنده ایه. مثلا شما گذشته استمراری رو تو کتاب 10 خوندید، حال کامل رو تو کتاب 11 میخونید، گذشته کامل رو تو کتاب 12 میخونی. همینجور باید بگم، نمیدونم آینده رو تو درس اول کتاب 10 میخونی، بیگوینگ تو شما تو درس اول کتاب 10 میخونی. بحثش دخترم پراکنده است، اما ما میخواییم سرجمعش کنیم انشالله همه زمانها رو با هم دیگه خدمتون بگیم. مطالب رو اینجا من میگم خدمتون، مینویسم براتون، بعد اینها رو در اختیار شما قرار خواهند داد. آقا امین، پس بحثمون هست زمانها. میگیم به طور کلی در زبان انگلیسی، به طور کلی در زبان انگلیسی 3 زمان زیر وجود دارد که هر کدام از آنها را می توانیم به 4 بخش زیر تقسیم کنیم. ببینید در وهله اول ما میگیم 3 تا زمان داریم. چیه بچه ها؟ یا زمانمون حاله، زمان حال، یا زمانمون گذشته است، یا زمانمون چیه بچه ها؟ آینده. حالا هر کدوم از اینها رو عزیزان من ما میتونیم به 4 بخش تقسیم بکنیم. هر کدوم از اینها رو میتونیم به 4 بخش تقسیم بکنیم. مثلا حال رو شما میتونید تقسیم بکنید به الف، استمراری، به ساده، جیم کامل و دال کامل استمراری. پس ببینید تو هر زبانی 3 زمان بیشتر وجود نداره. یا زمانتون پرزنت هست یعنی حاله، یا زمانتون پست هست یعنی گذشته است، یا زمانتون فیوچر هست یعنی آینده. حالا هر کدوم از این 3 زمان رو ما میتونیم به 4 بخش تقسیم بکنیم.
مثلا حال رو تقسیم میکنیم به حال استمراری، حال ساده، حال کامل و حال کامل استمراری. گذشته رو به همین ترتیب، آینده هم به همین نحو. بنابراین 3 ضرب در 4، 3 ضرب در 4 میشه چند تا زمان بچه ها؟ میشه 12 تا زمان. دقت فرمودید که ما اینها رو باید یکی یکی خدمتتون عرض بکنیم. اولین زمانی که شما میخونید بچه ها زمان حال استمراریه. حال استمراری یا اصطلاحا بهش میگن present continuous زمان حال استمراری. میگیم این زمان نشان میدهد که عملی همکنون در حال انجام میباشد. عملی که الان انجام داره میشه بهش میگن حال استمراری. شما از من میپرسید What are you doing now؟ چی کار میکنید؟ میگم I'm teaching the grammatical points now. دارم نکات گرامری رو درس میدم. اینجا زمانش میشه چی؟ حال استمراری. میگیم طرز ساخت این زمان عبارت هست از فاعل به اضافه am, is, are به اضافه فعل ing دار. پس این دوتا با هم دیگه میشه حال استمراری. چون به بعضی از شما تا میگن حال استمراری میگید یعنی فعل ing داشته باشه. نه، حتما am, is, are ing دار میشه استمراری. مفعول ممکنه بیاد عزیزان من، ممکنه نیاد. نشانه ها چی هستن؟ یک، میگیم at present یعنی چی؟ یعنی در حال حاضر. یکیش now هست یعنی همکنون، و یکی هم at this moment یعنی در این لحظه. at this moment اینها از نشانه های زمان حال استمراری هست. سلام آقا سلام. حال استمراری پس یعنی عملی که الان داره انجام میشه. ساختارش چیه؟ دوتاست، اما ایزار و فعل آنجی دار. نشانش چیه؟ گفتیم at present, now و یا at this moment. یه مثال بگم بهتون ببینید. مثال بگم که their parent the English magazine at present. یه جمله است، چهار تا جواب ما میدن. Is reading, read, reads و are reading. جواب شما کدوم میکیه بچه ها؟ جواباتون بفرستید. بله چهار، بقیه سری خوبه. بعده آفرین خوبه. باریکلا بعد. خب حالا چرا این جواب هایی که شما فرستادید غلطه؟ دقت بفرمایید. در اینجا at present داریم، زمان بایستی حال استمراری باشه، یا گزینه اولی میشه یا گزینه چهارمی میشه. برای انتخاب فعل مفرد یا جمع، is مفرد، are چیه جمع، مجبوریم که به فاعلش نگاه کنیم.
فاعلمون چیه بچه ها؟ پرنت. عزیزان من، ما یک کلمه پرنتس داریم. پرنتس، ما یک کلمه پرنتس داریم. پرنتس یعنی بوث فادر اند مادر. بوث فادر اند مادر یعنی هم پدر هم مادر. اصطلاحا تو فارسی میگیم والدین. ولی وقتی میگه parent معناش میشه either father or mother، یعنی یا پدر یا مادر، یعنی به یکیشون اطلاق میشه. در اینجا parent به کار برده، چون فاعلمون مفرد هست پس فعلش هم بایستی مفرد بیاد. این گزینه اولی جوابه. میگه یکی از والده همین الانه در حال خوندن یک مجله انگلیسی است. He's reading the English magazine at present. اشکال رو فهمید بچه ها کجاست؟ بچه ها متوجه شدید؟ آها. پس باید تو تست زدن خیلی حواسمون رو جمع کنیم. در تمرین؟ شما متوجه نمیشید ریحان خانم؟ ببین دخترم، تو این جمله نشانه ما at present. At present یعنی در حال حاضر. از نشانه های چیه؟ حال استمراریه. حال استمراری رو الان گفتم، یعنی اموئیزار و فعل آنجیدار. پس یا گزینه یک میشه یا گزینه چهار میشه. خود به خود دو و سه حذف میشه. حالا فرق یک و چهار چیه؟ یک فعلش مفرده، ایزه. چهار فعلش چیه؟ جمعه، آر هست. برای انتخاب فعل مفرد یا جمع ما حتما باید به فاعلمون نگاه کنیم. اکثر بچه ها فکر میکنن که دی پرنت جمعه، بنابراین میاد آر رو انتخاب میکنه. باشه براتون میارم. چشم، عجله نکنیم، میارم. چشم. با حال این که نه، ما عرض کردیم یک پرنس داریم، یک پرنس داریم. فرقشون رو براتون توضیح دادم. وقتی میگیم پرنس یعنی both father and mother، یعنی هم پدر هم مادر، یعنی هر دوتاشون. ولی وقتی میگیم پرنس یعنی either father or mother، یعنی یا پدر یا مادر، به یکی از اینها اطلاق میشه. اینجا ننوشته پرنس، پس مفرده، چون مفرده فعلش هم باعث مفرد بیاد، یعنی گزینه اولی میشه. نمیدونم متوجه شدید اون دخترم که سوال کرد یا نه. متوجه شدید بچه ها توضیح منو؟ آها خیلی. اسلاید قبلی این بود، نگاه کنید. این اسلاید قبلیمون بود، ساختار حال استمراری و تعریفش رو نوشتم. گفتیم اموئیزار میخواد و فعل آنجیدار. نشانه هاش چیه؟ گفتیم این سه مورده: at present, now و at this moment. اینجا هم خدمتتون می‌رسم که برای سوالی و منفی کردن این زمان از افعال کیه؟ am، is، are استفاده می‌کنیم. باز شما به اموئیزار نات اضافه کنید، منفی میشه. بیاییدش اول جمله، سوالی میشه. فعل آینجی دار یاسین جان، یعنی اینکه به فعل اصلیت شما آینجی اضافه میکنید. مثلا شما میگید استند، آینجی اضافه کنید چی میشه آقا یاسین؟ میشه استندینگ. گو، آینجی اضافه کنید چی میشه؟ میشه گوینگ.
listen ing اضافه کنید میشه چی؟ listening. موضوع فهمیدید؟ وقتی شما به ریشه فعل ing اضافه کنید و قبلش هم حتما to be بذارید، عموی زار بذارید، میشه. یادت باشه که فعل ing داره تنها ملاک نیست، بایستی حتما قبلش عموی زار گذاشته بشه عزیز من. مثل این جمله نگاه کنید، مثلا میگم که are Ali and his brother chess. یه جمله است، چهار تا جواب به ما میدن. play plays playing و played. تو این تست کدوم جواب انتخاب میکنید؟ آره آقا یاسین، شما چی رو انتخاب میکنید؟ یاسین زنده یا نه؟ آها، کدوم جواب پسرم؟ فاطمه خانم شما یک رو انتخاب کردید، چرا؟ نمیدونی یاسین؟ آها، پس تو باید خیلی گوش بدی به من. اگه حواس سر کلاس باشه من قول میدم که همه چیز رو خوب به تو بفهمونم، چون من دانش آموز عقب مونده ذهنی هم درسش دادم تو امتحان ناحیه رفته و نمره 15.5 گرفته. بنابراین تو که از من سالم تری، اگر حواستو جمع بکنی میفهمی. بنابراین نباید بگی والا نمیدونم راستش. آه؟ سراپا گوش باش بسنم. ببین در این سوال میگیم جمله سوالیه. با چی سوالی شده؟ با عموی زعار. چه زمانی با عموی زعار سوالی میشه؟ گفتیم الان نوشتم براتون، برای سوالی و منفی کردن این زمان از افعال کمکی عموی زعار استفاده میکنیم. پس این جمله بایستی حال استمراری باشه. حال استمراری یعنی چی؟ یعنی فاعل عموی زعار و فعل آنجیدار، درسته؟ فاعلمون اونجا کیه؟ علی و برادرش، این میشه فاعل. آر رو هم که آورده دیگه، پس در اینجا ما باید چی بذاریم؟ فعل آنجیدار بذاریم. فعلمون چی بوده؟ پلی بوده. به پلی آنجی بدیم کدوم جواب میشه؟ میشه گزینه سومی. دیدی چقدر ساده است؟ معنی این جمله چیه؟ میگه آیا علی و داداشش دارن شطرنج بازی میکنن؟ Are Ali and his brother playing chess؟ آیا این دوتا دارن شطرنج بازی میکنن؟ این کلمه چس بچه ها، کلمه چس به معنای شطرنج هست. چس یعنی چی؟ چس خانم دکترها بگن، آقای دکتر بگن. آفرین اصل خانم. چست یک معناش میشه قفسه سینه. قفسه سینه رو میگن چست. یک معناش هم بنویسید صندوقچه. چست معنی صندوقچه هم میده. قدیمیار میبینید دیگه اشاره به صندوقچه، به این قفسه سینهش میکنه، میگه اینجا صندوقچه اسرار مامان بزرگ، مامان جان. آه؟ چست میشه صندوقچه هم معنا میده، ولی خود سینه بچه ها میشه بریست. بریست به معنای سینه، چون بعضی ها نوشن سینه، نه چست میشه قفسه سینه، خود سینه میشه بریست. بریست به معنای سینه. پس ما چست داریم، چست داریم و چیز داریم. چیز معناش چیه بچه ها؟
به معنای پنیر. این کلماتی که از نظر شکل و شمایل یا تلفظ به هم نزدیکن، اینها رو کنار هم دیگه بنویسید که اشتباه نکنید. خب، بعد یک تذکری هست اینجا می‌نویسم خدمتتون. تذکر میگیم هرگاه جمله فعل هشدار دهنده یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی فعل امر جمله بعد از آن به صورت حال استمراری خواهد بود. پس ببینید، اگر اول جملمون یک فعل امری بیاد، یک فعل هشدار بیاد، در این حالت جمله بعدش و فعلش رو حتما بایستی حال استمراری انتخاب کنید. ببینید این سوال رو؟ سوال این بوده: Listen, someone the door. یک جمله است، چهار تا جواب به ما میدن. Knox is knocking or knocking و knock. کدوم جوابش انتخاب میکنید بچه ها؟ بله، خوبه؟ بله. ببینید، باز به جمله من نگاه میکنم، میبینم اول جمله من لیسن اومده. لیسن فعل امره، یعنی گوش کن، میخواد یک هشداری رو به ما بده، یک خبری رو میخواد به ما بده. پس اینجا چون فعل امری آورده، جمله بعدش معلمم گفته باید حال استمراری باشه. حال استمراری یا گزینه دومی میشه یا گزینه سومی میشه. خود به خود یک و چهار خط میخوره بچه ها. حالا گوش بدید، راجع به جزوه هم با هم دیگه صحبت میکنیم. آتیه خانم، یا دومی میشه یا سومی میشه، فرق دو و سه چیه بچه ها؟ اینجا فعل مفرده، اینجا فعلمون جمعه. ما قاعدتا برای انتخاب فعل مفرد یا جمع حتما باید به فاعلمون نگاه کنیم. ببینیم فاعل جملهمون سامون هست. سامون رو چی بهش میگن بچه ها؟ بهش میگن ضمیر نامعین. به سامون میگن چی؟ ضمیر نامعین. ضمایر نامعین چیه بچه ها؟ ضمایر نامعین یکیش همین سامون هست. سامون، سامبادی، نو وان، نوبادی، اوری وان، اوری بادی، انی وان، anybody. اینها ضمایر نامعینن. و یادت باشه دخترم، پسر من، که باید من فعل به صورت چی میاد بچه ها؟ به صورت مفرد میاد. پس اگر اینها فاعل جمله قرار بگیرن، فعلشون حتماً مفرد خواهد. تو این جمله ما سامون داریم، سامون ضمیر نامعینه، پس فعلش بایستی مفرد باشه.
بین دو و سه مفرد کدومی که بچه ها؟ گزینه دومی. معناش چیه این جمله؟ میگه گوش کن، یه نفر داره در میزنه. ناک بچه ها یعنی ضربه زدن، یعنی این. اینو بهش میگن چی؟ ناک. لیسن، گوش کن. Someone is knocking the door. گوش کن، یه نفر داره در میزنه. پس دو تا مطلب من اینجا گفتم. یک، اگر اول جمله اون بچه ها فعل امر باشه، فعل هشدار دهنده باشه، فعل بعدیش بایستی حتما حال استمراری باشه، یعنی اموزار داشته باشه و فعل آنجیدار. درست شد؟ مطلب دوم، رسیدیم سر گزینه دو و سه، چون هر دو تاشون داری بودن، برای انتخاب فعل مفرد یا جمعش ما بایستی به فاعلش نگاه کنیم. فاعلش اینجا چیه؟ سامون هست. سامون اینجا خدمتتون نوشتم، بهش میگن ضمیر نامعین. چرا نامعین؟ به جهتی که ما نمیدونیم کیه، یعنی نامشخصه. وقتی ضمیرمون به یک فردی برمیگرده که مشخص نیست، شناخته شده نیست، به قول احمدی عرض شود که فعل جملمون بایستی حتما چی باشه؟ مفرد باشه. میگیم listen، گوش کن. Someone is knocking the door. یه نفر داره در میزنه. دقت فهمیدید اینجوری؟ یا مثلا این جمله رو نگاه کن. Look out. The bus comes coming come کدوم جواب انتخاب میکنید بچه ها؟ بله بله بله، کاملا درسته. چرا مثلا دو رو انتخاب نکردید؟ چرا دو رو انتخاب نکردید؟ آفرین. یاد که مشتقات توبی نداره، اموزار نداره. بعد نشانه الان تو این جمله چیه بچه ها؟ نشانه تو این جمله لوک اوت دیگه. لوک اوت فعل هشداره، فعل هشدار دهنده است، یعنی مواظب باش. لوک اوت یعنی کیم یا خانم، یعنی مواظب باش. The bus is coming، اتوبوس داره میاد. مثلا تو توی ایسکا وایستادی، رفتی جلوتر وایستادی که اگه اتوبوس بیاد به شما برخورد میکنه، خواهرت برادرت بهت میگه که watch out، look out، the bus is coming، مواظب باش، اتوبوس داره میاد. به من نگاه کن نیست دخترم، یعنی مواظب باش. look out یعنی watch out، یعنی مواظب باش، مراقب باش. این فعل هشداره. خب پس اولین زمانی که در خدمتتون بودیم و توضیح دادیم فعل چیه بچه ها؟ اصلا زمان حال استمراری. پس گفتیم حال استمراری زمانیه که همین الانه داره انجام میشه. ساختارش چی بود؟ فعلش باید هم اموزار داشته باشه هم فعل آنچیدار. و نشانه هاش چی بودن؟ یکی at present بود، یکی now بود، یکی at this moment بود. ضمایر نامعین امیرعلی، ضمایر نامعین نوشتم اینجا، ضمایر نامعین میشه indefinite pronouns. pronouns یعنی ضمایر، indefinite یعنی نامعین، نامشخص. ضمایر نامعین، بله بله بله، نامعین، نامشخص. وقتی شما میگید somebody، یه کسی، و مشخص نیست کیه اون، به این جهت به اینها میگن ضمایر نامعین. با ضمایر نامعین فعل بایستی مفرد بیاد. موضوع فهمیدید؟ زمان بعدی بچه ها
زمان حال ساده است. زمان حال ساده. اصطلاحا بهش میگن simple present tense. tense که یعنی زمان دیگه. چه زمان حال ساده. simple هم میشه ساده. زمان حال ساده. کسی تعریفشو میدونه بچه ها؟ خب سما یه چیزی نوشته. بقیه آقا این خانما خود حال ساده تعریفش چیه؟ کیمیا هم یه چیزی نوشته. بقیه بقیه آقا این خانم ها؟ بله بله بله. تعریفش اینه بچه ها، میگیم این زمان دارای دو تعریف زیر میباشد. الف بیان عادات، به بیان واقعیات. پس ببینید حال ساده دو تا تعریف داره. بخوایم یک عملی نشون بدیم که طبق عادت انجام میشه. مثلا تو میگی هر روز من ساعت 5 از خواب پا میشم. طبق عادت این عمل اتفاق میفته برای شما. هر روز به مدرسه، هر روز کلاس آنلاین دارم. این میشه عملی که طبق عادت انجام شده، میشه حال ساده. یا بخوایم یک حقیقت علمی رو بیان بکنیم، باز هم فعل جمله ما بایستی حال ساده باشه. ساختارش چیه بچه ها؟ ساختارش اینه، خوب گوش بدید. فاعل به اضافه قسمت اول فعل. قسمت اول فعل، حالا میگم یعنی چی قسمت اول فعل چیه. مفعول ممکنه بیاد ممکنه نیاد، تو پرانتز میذاریم. نشانه هاش چیه بچه ها؟ دو تا نشانه مهم داره. یک، آن به اضافه روزهای هفته به صورت جمع. مثلا شما میفهمید on Fridays جمعه ها، on Sundays یک شنبه ها، on Saturdays شنبه ها. on به اضافه روزهای هفته به صورت جمع. on به اضافه روزهای هفته به صورت جمع. نشانه دومش بچه ها every هست، نه very ها. مثلا شما میگید که every week، every month، every day و غیره. این دوتا از نشانه های مهم زمان حال ساده هستن. بله on Saturday درسته. اما این قسمت اول فعل چیه بچه ها؟ ببین پسر گل من، دختر خوب من، ما وقتی میگیم مثلا to play به این چی میگن بچه ها؟ به این میگن مستر. مستر زمان نداره اصلا. حالا زمان حالش چیه بچه ها؟ play. به این play میگن قسمت اول فعل، یا بهش میگن زمان حال فعل. میگن قسمت اول فعل یا زمان حالش. ما تو حال ساده این فعل رو لازم داریم. گذشته این چی میشه؟ میشه played. این میشه فعل به صورت گذشته یا قسمت دوم فعل. played میشه. و
و قسمت سومش یا اسم مفعول یا پی پیش بازم میشه پلید، این چون فعل با قاعده است. به این میگن پی پی، یعنی پست پارتیسیپل، یعنی اسم مفعول یا قسمت سوم فعل. پس ریشه فعل رو بهش میگن مصدر. مصدر زمان نداره. جانم خیلی سریع رد کردم. الان کجا رو میخوای نگاه کنی؟ صفحه قبل رو میخوای؟ بیا این صفحه قبله. ما تو صفحه قبل گفتیم قسمت اول فعل رو باید بیاریم، یعنی زمان حالش رو بیاریم. حالا این قسمت اول فعل یعنی چی رو دارم توضیح میدم. دقت فرمودید؟ قسمت دارم توضیح میدم. ببینید مثال زدیم، مثلا تو پلی به این میگن مصدر. این خودش زمان نداره بچه ها، این زمان نداره. اگه به شما بگن تو پلی یعنی چی، شما میگید بازی کردن. بازی کردن مصدره، مصدر زمان نداره. نشانش تو زبان انگلیسی چیه؟ تویه. حالا زمان حال این چی میشه؟ میشه پلی. بهش میگن زمان حال فعل یا اول فعل. گذشتهش چی میشه؟ میشه پلید، میشه قسمت دوم فعل یا فعل به صورت گذشته. و این فعل های با قاعده قسمت سومشون هم مثل قسمت دومشون میمونه، بازم ایدی میگیره. بهش میگن قسمت سوم فعل یا اسم مفعول هم بهش میگن، یا پی پی یعنی پست پارتیسیپل هم میگن. ولی اگر فعلمون بی قاعده باشه، ببینید مثلا شما میفرمایید روسی، باز این مصدر بچه ها، این زمان نداره. زمان حالش میشه سی، به این قسمت اول فعل. گذشته این چی میشه؟ میشه سا، میشه قسمت دوم فعل. و قسمت سومش چی میشه؟ میشه سین. این ردیف اولی فعلمون با قاعده است، یعنی طبق قاعده اضافه کردن ایدی گذشته و اسم مفعولش درست میشه. ولی این ردیف دومی بچه ها فعلمون بی قاعده است. فعلای بی قاعده آخر کتاب باید حفظ بکنید. اگر اون سه صفحه آخر کتاب 12 رو شما حفظ بکنید، اونا فعل بی قاعده است. بقیه فعل ها، هر فعلی تو امتحان دادم بهتون، فعل با قاعده میشه. یعنی گذشته و اسم مفعولش چی میگیره؟ ایدی میگیره. مثلا خانم رشیدی، شما فعل پوت رو گفتی. خب مصدرش چیه دخترم؟ مصدرش میشه تو پوت، گذاشتن. این مصدره. زمان حالش چی میشه؟ میشه پوت. گذشتهش چی میشه؟ بازم میشه پوت. قسمت سوم میشه هم بازم میشه پوت. ببینید؟ اینم بی قاعده است دیگه. سه زمانش مثل همه. حالا اینکه چه موقع از قسمت سوم فعل استفاده میکنیم تو زمان بعدی میگم. تو زمان حال کامل داریم. تو زمان حال کامل ما همیشه پی پی میخواییم، قسمت سوم فعل رو میخواییم، که اونو باید توضیح بدم براتون. خب حالا بریم سراغ همین حال ساده و مثال بگیم. نگاه بکنید، مثلا میگم که The windows on Fridays. یک جمله است. چهار تا جواب به ما میدن. Are cleaning. Clean و is cleaning. کدوم جواب درسته بچه ها؟
بله جواده آفرین، کاملا درسته، دقیقا. ببینید در اینجا on Fridays اومده، آن اومده با روزهای هفته به صورت جمع. ما تو دو صفحه قبل خدمتتون نوشتیم که آن با روزهای هفته به صورت جمع بیاد نشانه حال ساده است. حال ساده دیگه اموی زار نداره، این غلطه، اینم غلطه. یا این جواب درسته یا این جواب که استاره درسته. ما تو حال ساده بچه ها وقتی به فعل اسم میدیم که فعل سوم شخص مفرد باشه، یعنی هی، شی یا ایت باشه. اینجا نوشتیم میدز، اسم جمع داره، پس فاعلمون اونجا مفرد نیست، فاعلمون جمعه. چون فاعلمون جمعه دیگه فعلش اس نمیگیره بچه ها. اینجا گزینه سومی درسته. بعضی از بچه ها دو رو زده بودن، نه. ولی اگه اینو من گفتم the maid، ببینید اگه می گفتم the maid the windows on Fridays، اگه جمله اینجوری می بود، جواب ها هم همینا باشن، are cleaning، cleans، clean و اینجا جواب چندومی میشد بچه ها؟ جواب دومی میشد. بله، باز میگیم آن داره، آن با روزهای هفته به صورت جمع. خب این نشانه داده است، خود به خود 1 و 4 غلطه، خط میخوره، یا 2 درسته یا 3 درسته. اینجا چون فاعلمون شی هست، مفرده، سوم شخصه، فعلش حتما باید اس بگیره، میشه گزینه دوم. درست فهمیدید؟ ببینید اس جمع دخترم با اس سوم شخص مفرد فرق میکنه. ببین خانم احمدی، ما اگر به اسمی، اس اضافه کنیم جمع میشه. ببین به اسمی اگر اس اضافه کنیم جمع میشه. مثل چی؟ شما میگید دال، عروسک، اس بهش میدید میشه دالز، عروسک ها، چه جمع دیگه. شما مثلا میفرمایید بال، اسم، وقتی اسم میدید جمع بسته میشه، میشه بالز. ولی اگر شما به فعلی اسم بدید، در واقع فعلتون رو شما مفردش کردید، به فعل اس یا ای اس اضافه بکنید، در واقع فعل شما مفرد میشه. مثلا شما میگید که they watch TV، اونها تلویزیون تماشا میکنن. حالا شما مثلا میگید که یاسین watches TV. ببینید هر دوتاشون زمان حاله، فقط اینجا فاعل جمعه، اینجا فاعل مفرده. به جای یاسین ما میتونیم هی بذاریم، سوم شخص مفرده، پس فعلش حتما بایستی اس یا ای اس بگیره. پس ما اس رو به اسم اضافه کنیم جمع بسته میشه. شما مثلا میگید دور، جمع ببندید میشه دورز. دقت کردید؟ ولی به فعل اگر اس اضافه کنید، فعلتون رو در واقع عزیزان من مفردش کردید شما. الان تو سوال قبلی هم نگاه بکنید شما،
اینجا میدز آوردم جمعه. اینجا مید آوردیم مفرده. اینجا چون جمعه خب فعلش هم جمع آوردیم، اینیم اس نداره. ولی اینجا فاعلمون سوم شخص مفرده، فعلشی گرفته اس گرفته. همین رو من به عنوان یک تذکر اینجا میسم خدمتون، میسم تذکر. در زمان حال ساده اگر فاعل جمله سوم شخص مفرد یعنی هی، شی و ایت باشد، فعل جمله بایستی اس و یا ای اس بگیرد. هی و شی و ایت باشه، بایستی فعلش حتما اس یا مفرد یا ای اس بگیر. کیمیو خانم الان عرض کردم اس جمع رو ما به اسم اضافه میکنیم. دخترم تو مثلا میگی باکس، جعبه، جمع ببند میگی باکسز، ویندو جمع ببند میگی ویندوز. اینا اسمن دیگه نه؟ به اسم اگر اس اضافه کنیم یا ای اس اضافه کنیم جمع بسته میشه. ولی اگر به فعلی ما اس اضافه کنیم یا ای اس اضافه کنیم، اون فعل حتما چی میشه دخترم؟ مفرد میشه. ما یاسین، نه اون اسم خاص پسرم، اسمای خاص که اس نمیگیرن، که اسمهای خاص اس نمیگیرن عزیزم. وقتی میگیم گوز میشه مفرد دیگه فعلش. ریحان خانم ببینید همین گویی که شما مثال زدید، ببین مثلا میگم که go to school every morning. ببینید الان دی فاعله، فاعلمون جمعه، گو میبینید اس نداره دیگه، فعلمون هم جمعه. ولی اگر همین رو شما با هی بگید، میگیم هی گوز سکول اوری مورنینگ. ببینید اینجا فاعلمون سوم شخص مفرده، چون فاعلمون سوم شخص مفرده فعلش حتما باید چی بگیره بچه ها؟ ES بگیره. از فرق اس جمع و اس مفرد رو فهمیدی چیه کیمیا خانم یا نه؟ آره یا نه؟ کیمیا خانم فهمیدی یا نه دخترم؟ میدونستی بچه ها اینا رو نوشتی برای من؟ اینم از عرصبت که اس سوم شخص مفرد که به فعل اضافه میکنه. ضمناً این کلمه made بچه ها نگاه کنید، ما یک کلمه servant داریم، یک کلمه made داریم، فرقشون چیه بچه ها؟ یاسین جان حالا تو بحث اسم ها باز اینا رو میگیم خدمتون، یاد کردید که اسم ها چند مدل هن و چطوری میان. بعد تو همیشه یادت باشه اسم آدم ها اسم خاص هن دیگه. تو میگی حسین، میگی حسن، میگی یاسین، اینا اسم خاص هن، هیچ موقع اس جمع نمیگیرن. موضوع فهمیدید؟ خب فرق سرونت و مید چیه بچه ها؟ ببینید هر دوتاشون یعنی خدمتگزار. سرونت بچه ها یعنی آقا و خانومی که یه جایی کار میکنن، آقا و خانومی که یه جایی کار میکنن بهش میگن چی؟ سرونت.
مثلا یک آقا یا یک خانمی تو یک رستورانی کار میکنن، آقا یا خانمی میاد تو خونه شما کار میکنه، به اون سرونت میگن، خدمتگزار مرد یا زن. ولی مید بچه ها دختر خانمیه که میره یه جایی کار میکنه. شما یه کارگر میگیرید بیاد تو خونه کمک مامانت بکنه، بعد اون کارگره دختره، به اون مید میگن. در تعاملی دو شیزه کارگر رو میگن مید، آره با دختر خانم باشه، زن باشه میشه سرونت. امیرعلی به حرف من اگر گوش بدی این سوالات براتون پیش نمیاد. سرونت میشه آقا یا خانمی که یه جایی میرن کار میکنن، مید دو شیزه ای که میره یه جایی کار میکنه. در فهمیدید؟ میس رو ما قبل از اسامی میذاریم کیمیا جان، مثلا میگیم میس کیمیا سخاوتی، یعنی دو شیزه کیمیا سخاوتی. میگه میستر این مثلا، درست فهمیدید؟ ولی این نه از نظر این، هر دوتاشون اسمن، عرضم اینه هر دوتاشون هم یعنی خدمتگزار، فرقشون رو دارم میگم از نظر معنایی. ریحانه جان اون مید اینجوری دخترم، مید این ایران تو نوشتی، این با این خیلی فرق کنه. این مید قسمت سوم فعل میک، میک گذشتش میشه مید، قسمت سومش هم میشه مید. وقتی میگه مید این ایران یعنی ساخته شده در ایران، یعنی اینجوری نگاه کن، اینجوری بوده It was made in ایران، یعنی ساخته شده بوده در ایران، که این حذف میکنن معمولا دیگه اینو نمیارن، میشه made in ایران، made in Japan، made in America. موضوع فهمیدید؟ این made کجا دخترم؟ این made کجا؟ خیلی از نظر دیکته ای با هم فرق میکنن. این اسم این فعل قسمت سوم فعل هم هست و مجهول هم هست. دقت کردی ریحان خانم یا نه؟ ریحان خانم فهمیدی؟ خانم محمدی؟ خانم محمدی زنده ای یا نه؟ آها خدا رو شد. خب عرض کنم خدمتون که اینجا هم می نویسیم خدمتون که برای سوالی و منفی کردن این زمان از افعال مکیه دو و داز استفاده میکنیم. باز شما دو و داز رو بهش نات اضافه کنید منفی میشه. دو و داز رو بیایید اول جمله، جملتون چی میشه؟ سوالی میشه. فقط یادتون باشه موقع استفاده از داز بایستی اس فعل رو حذف کنید بچه ها. اینجا هم میرسم براتون. لازم به ذکر است که لازم به ذکر است که استفاده از فعل کمکی داز بایستی اس و یا ای اس فعل را حذف کنیم. وقتی داز رو میاریم چه برای سوالی کردن چه برای منفی کردن، حتما و حتما بایستی اسش رو حذف بکنیم. ببینید یعنی چی؟ مثلا میگیم که
به جمله کوتاه نوشتم. داس شی علامت سوال. اسمایل اسمایلز اسمایلینگ و اسمایلد. کدوم جوابش درسته زینب خانم؟ خانم قوام آبادی. بله بله دقیقا درسته، آفرین، کاملا درسته، دقیقا. ببینید باز نگاه میکنیم، اینیم علامت سوال داره، برمیگردیم اول جمله با چی سوالی شده؟ با داز. چه زمانی با داز سوالی میشه؟ حال ساده. حال ساده دیگه فعلش آینجی نداره، فعلش ایدی نداره، پس این دوتا غلطن. یا فعلش باید اس بگیره یا نباید بگیره. اینجا چون فاعل سوم شخص مفرده باید اس بگیره، اما تو این توضیح نوشتم موقعی که داز رو میارید اس فعل باید چی بشه ریحان خانم؟ باید حذف بشه. خب اینجا هم داز رو آوردم دیگه، وقتی داز رو میاریم اسش باید بیفتیم، چی میمونه؟ میشه اسمایل. داز چی اسمایل؟ آیا او لبخند میزنه؟ متوجه شدی ریحانه یا نه؟ آها، وقتی داز رو دخترم چه برای سوالی کردن چه برای منفی کردن به کار میبریم، حتما و حتما بایستی اسفر رو در زمان حال ساده حذفش کنیم. حذف نکنیم تستمون غلطه، جوابمون غلطه. مطمئن باشید که اینجوریه. این کلمه اسمایل بچه ها با لفظ چه فرقی داره؟ ما یک لفظ داریم، یک اسمایل داریم. لفظ بچه ها یعنی خندیدن، ولی اسمایل به معنی چیه؟ لبخند زدنه. حالا چرا اسمایل رو میگن طولانی ترین کلمه است؟ محدثه تو بگو. انگلیسی ها میگن اسمایل is the longest word in English. Why؟ یکی بگه به من. اینو گفتیم به معنای خندیدن، اینو هم میتونیم بگیم لبخند، هم لبخند زدن، یعنی هم اسم هم فعل. حالا این اسمایل رو بچه ها میگن طولانی ترین کلمه است. چرا؟ چون بینش فاصله است. یعنی چه حسین جان؟ آی مرادی کجاش فاصله است؟ آها ده. علتش اینه، نگاه کنید، میگن که چون بین اولین حرفش تا آخرین حرفش یک مایل فاصله است، به این جهت اسمایل رو میگن طولانی ترین کلمه است. هر مایل چقدره؟ 1852 متر. بچه چون بین حرف اول یعنی اس و حرف آخر مایل وجود داره، بله، به این جهت بهش میگن طولانی ترین کلمه. بله جوکاشون هم بچه ها مثل خودشون بیمزه است. بله خب این هم تفاوت لفظ و اسمایل. حالا یه جمله می نویسم، شماها بگید که جوابش چی میشه. ما اینجا دو تا زمان تا اینجا گفتیم بهتون، چی و چی بود؟ یکی حال و یکی هم حال ساده. حالا راجع به این دو تا زمان یک سوال من می نویسم، شما زحمت بکشید بگید که کدوم جوابش درسته. باشه؟ ببینید
بفهمید کدوم جواب و چرا. اون علتشو به من بگید. چرا به دور انتخاب میکنید؟ چرا یک رو نمیگید؟ مثلا بگیم خورشید همین الانه داره طلوع میکنه، یعنی چرا حال استمراری رو انتخاب نمیکنید؟ و چرا مثلا سه رو بعضی ها انتخاب کردن؟ آه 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 بعضی ها چیز خوبی می نیسن. بله بله ببینید بچه ها، هر موقع تستی بهتون دادن تو بحث زمان ها، خوب به عرض من گوش بدید، هر موقع تستی بهتون دادن تو بحث زمان ها که داخل اون جمله قید زمانی، قید زمان وجود نداشته باشه، میشه بیان واقعیت. الان این جمله چون قید زمان نداره، من میفهمم این یک بیان واقعیته، یک حقیقت علمیه. از هر موقع تو جمله قید زمانی وجود نداشته باشه، وقتی بحث زمان ها هست ها، مطمئن باشید که یک واقعیت علمی رو داره بیان میکنه، یک حقیقت علمی رو بیان میکنه. ما هم به شما گفتیم همون ابتدای بحثمون که حال ساده دو تا تعریف داره، یکی بیان عادی و یکی هم بیان، درسته؟ پس این جمله باید حال ساده باشه. خود به خود گزینه یک و گزینه چهار غلطه، یا دو میشه یا سه میشه. این فعلش اس گرفته، اینجا فعلش اس نداره. به سان نگاه کن، سان یعنی ایت دیگه. من چند لحظه پیش بهتون گفتم تو حال ساده اگر فاعلمون هی و شی و ایت باشه، فعلش حتما باید چی بگیره بچه ها؟ اس بگیره، درسته؟ خب این فاعلش سوم شخص مفردش، فعلش باید اس بگیره، میشه گزینه دوم. The sun rises from the east. یعنی خورشید از سمت شرق طلوع میکنه. این یک حقیقت علمیه دیگه. چون یک واقعیت علمیه، زمانش باعثی حتما حال ساده باشه. میگیم یا دو درسته یا سه درسته. حالا چون فاعل سوم شخص مفرد ایته، سوم شخصه، فعلش باید اس بگیره. بنابراین میگیم گزینه دومی درست. درست شد بچه ها؟ متوجه شدید؟ خب ضمناً این کلمه رایز بچه ها، رایز بتون صفحه دیگه بنویسم، رایز به معنای طلوع کردن، به معنی بالا آمدن. گذشتش میشه روز، قسمت سومش میشه ریزن. رایز روز ریزن، آره بعد ظهور کردن هم میشه. متضاد رایز بچه ها میشه ست. ست یعنی چی؟ یعنی غروب کردن. یک معناش میشه غروب کردن. گذشته چی میشه؟ خود ست میشه، قسمت سوم میشه هم میشه ست. ست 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 دقت کردی؟ البته ست غیر از غروب کردن معانی دیگه ای هم داره ها. معانی دیگه ست چیه بچه ها؟ ست یک معناش میشه دستگاه. اصلا میگیم he has two TV sets، او دو دستگاه البته که تلویزیون داره. ست به معنی گروه میشه، به معنی دسته میشه. شما میرید توی یک مغازه میگید یک ست از این اجناس رو به من بدید، یعنی گروه یک دسته از این اجناس رو به من بدید، معنی گروه میده، معنی دسته میده. ست به معنی مرتب کردن بچه ها، چیدنه. مثلا مامانت به شما میگه که
Set the table, please. میز رو مرتبش کن. Set به کار میبره. همون چیدن یا مرتب کن. آخه من چیدن ننوشتم خانم احمدی، چون بعضی ها فکر میکنن که مثلا گل چیدن هم همین عصبت که بایستی set به کار ببره. ست به معنی فریب دادن هم هست. دقت فهمیدید؟ ببینید که معنی مختلفی داره. ست معنای بازی هم میده بچه ها. مثلا تو والیبال شما میگی ست اول، ست دوم، یعنی گیم اول، گیم دوم، یعنی بازی اول، بازی دوم. ست معنای گیم هم میده، معنی بازی هم میده. ست معنی هماهنگ هم میده بچه ها. تو فارسی هم میگیم فلانی ست میپوشه، لباسهاش سته، یعنی هماهنگه. دقت فرمودید؟ اینجوریه. ست معنای هماهنگ هم میده. معانی مختلفی داره، ولی بدونی که سه زمانش یکیه، مثل پوت میمونه. ست ست ست. شما مثلا میگید The sun sets in the west. خورشید در غرب غروب میکنه. The sun sets in the west. خورشید. آره دیگه، معنای جمله، معنای کلمه رو همیشه ما تو جمله باید بسنجیم. یعنی با توجه به کلمات قبل و بعدش میفهمیم که این set چه معنایی داره. آیا اسم، آیا فعل، و اگر اله کدومی که از معانیشه و اله آخر. اینجوری میشه. این کلمه ایست هم که خدمتون گفتم، ببینید ما جهت اصلیمون چیه بچه ها؟ ایناست دیگه. اینجا رو میگیم نورس، اینجا رو میگیم ساوس، اینجا رو میگیم ایست، و اینجا رو هم میگیم چی؟ وست. درست شد؟ کلمه نیوز بچه ها، نیوز از این چهار جهت گرفته شده. انش برمیگرده به چی؟ به نورس. ایش برمیگرده به ایست. دابلیوش برمیگرده به وست. و اسش هم برمیگرده به چی؟ به ساوس. یعنی از چهار گوشه جهان. نیوز معنی اخبار یا خبر دیگه، یعنی خبرهایی که از چهار گوشه جهان میاد. اینو از حروف اول چهار جهت اصلی گرفتن. انش برمیگرده به نورس، ای برمیگرده به ایست، دابلیو برمیگرده به وست، و ساو و اسش برمیگرده به چی؟ به ساوس. و یادت باشه دخترم، پسر من، با نیوز همیشه فعل مفرد میاد. با نیوز همیشه فعل مفرد میاد. یه قاعده است. نیوز چه به معنی خبر باشه، چه به معنی اخبار باشه، فعلش رو همیشه بایستی مفرد بگی. مثلا این جمله رو نگاه کنید. میگیم No news is good news. ببینید فعل رو چیکار کردیم؟ مفرد آوردیم. فاعلمون نیوزه. باشه، با نیوز همیشه فعل به صورت مفرد میاد. معنی این جمله چیه؟ No news is good news. معناش چی میشه بچه ها؟ یعنی بیخبری خبر خوبیه. همین که خبری نباشه خودش خبر خوبیه. بیخبری خبر خوبیه. معنی جمله اینه. No news is good news. بیخبری خبر خوبیه. آره، نیوز رو همیشه با کپیتال لتر می‌نویسم، با N بزرگ می‌ذارم. خب یکی از شماها زحمت بکشه و این جمله‌ای رو که الان، یا همگیتون عیبی نداره، این جمله‌ای که الان من می‌نویسم یک بار منفیش کنید بچه ها، یک بار سوالی. خواهم هر جواباشون رو برای من بفرستن، ولی سریع این کار رو انجام بدید ها.
مثلا میگیم که she does her work well. این جمله رو یک بار سوالی کنید، یک بار منفی کنید. سریع بفرستی جوابتون برای من. تون سریع بچه ها. بله خوبه، آفرین. بله سریع سریع بچه ها. بله بله خوبه. بله بقیه ها این خانوم ها سریع ها، یک بار منفی کنید یک بار سوالی. تند و سریع جوابتون رو بفرستید. بقیه ها این خانوم ها دقت بفرمایید. در این جمله بچه ها من میخوام یک بار سوالیش کنم یک بار منفیش کنم. خب به فعل نگاه میکنم میرم چه زمانیه، میرم داز اومده، فعلش دو بوده، اس گرفته شده داز. از زمان جمله اینجا حال ساده است، حال ساده. حال ساده بچه ها با چی سوالی منفی میشد؟ با دو و داز سوالی میشد دیگه، نه؟ ولی نه با این داز، با اون داز کمکیه، این که فعل اصلی مونه. خب اون داز کمکی رو من میارم، میسم داز شی. ما گفتیم وقتی از داز استفاده کردید استفاده چی میشه بچه ها؟ حذف میشه، میگیم داز شی دو well. آیا کارشو خوب انجام میده؟ بخوایم منفیش کنیم میگیم شی، باز فعل کمکی رو میاریم نه این داز، میگیم شی doesn't. خب حالا چون داز رو آوردیم این فعل اسش میفته میشه دو. شی doesn't do her work. به این ترتیب میشه جمله رو سوالی یا منفی کرد. ولی بعضی از جوابای شما غلط بود بچه ها. مثلا ستاره خانم نوشته She doesn't work well. نه بابا جون من، این her work اینجا اسم کارش، فعل اونجا does، فعل اصلیه. با فعل اصلی که ما نمیتونیم سوالی منفی کنیم. متوجه شدید بچه ها یا نه؟ بچه ها متوجه شدید؟ اصلا های ارتباط قطع ها. نه صدا هم قطع الان. اینو بچه ها پس متوجه شدید بچه ها یا نه؟ این توضیح منو متوجه شدید؟ پس ما با فعل اصلی نمیتونیم جمله رو سوالی منفی کنیم عزیزان من، باید از فعل کمکی استفاده کنیم. جواب این سوالی که من پرسیدم اینجوری میشه Does she do her work؟ اینجا دازی که اینجا آوردیم این فعل اصلی مونه، فعل اصلی. ما با فعل اصلی نمیتونیم سوالی منفی کنیم، باید از فعل کمکی استفاده کنیم. خب زمانش حال ساده بوده، داز کمکی رو آوردم اول، نوشتم داز شی. حالا وقتی داز رو میاریم اسم فعل میفته میشه دو.
Does she do her work well? باز بخوایم منفیش کنیم میگیم she doesn't do her work well. چه خوب انجام نمیده. چرا دیگه فعل دیگه هم اگر باشه یه مثال دیگه بگم نگاه کنید. مثلا میگم که they do their homework in the library. الان شما بخواید این جمله رو سوالی منفی کنید چی میگید بچه ها؟ جوابتون چی میشه؟ بذارید قبل از اینکه اینو من جواب بدم یه جمله ساده تر بنویسم نگاه کنید. مثلا میگم که they watch TV. و من به فعل نگاه میکنم اینم watch حال ساده است اسم نداره پس باعث از دو استفاده بشه. خوب دقت کنید چی میگم اول این جمله رو they watch TV. الان اینو من بخوام منفی کنم یا سوالی کنم باید از دو استفاده کنم. جواب سوالیش میشه do they watch TV علامت سوال. بخوایم سوال منفیش کنیم میگیم they don't watch TV. ببینید شما دیگه حق نداری به watch not اضافه بکنی. آیا تو این جمله تو میتونستی بگی they watch not TV؟ نه دیگه. میتونستی watch رو بیاری اول جمله؟ نه. چرا؟ چون میگیم watch فعل اصلیه با فعل اصلی که نمیشه جمله رو سوالی یا منفی کرد. حالا تو این جمله بالایی هم بچه ها دو فعل اصلی مونه. این فعل اصلیه با خود این دو که نمیشه سوالی منفی کرد بایستی از اون دوی کمکی امید جان استفاده بکنی. خب اون دوی کمکی رو من میارم اول جمله میگم دو دی این دیگه دست نمیخوره خودشو میذاریم. دو دی دو دیر هومورک این دی لایبرری. آیا تکالیفشونو توی کتاب خونه انجام میدن؟ اون ورک رو تو از کجا آوردی؟ Do they do their homework in the library? منفی چی میشه؟ میگیم they don't do their homework in the library. اینجوری میشه. دقت فهمیدید؟ بنابراین دو و داس اگر فعل اصلی باشن اگر دو و داس فعل اصلی باشن با خود اونها شما نمیتونید جمله رو سوال منفی کنید. بایستی از دو و داس کمکی استفاده بکنید. از دو و داس فعل کمکی استفاده بکنید. همچنان که اینجا اصلا واش فعل اصلی مونه. با خود واش شما نمیتونید سوال منفی کنید. از دوی کمکی استفاده کردیم. گفتیم دو دی واش تی وی یا منفیش گفتیم دی دونت واش تی وی. حالا تو این سوال به جای واش من دو گذاشتم. عیبی نداره. باید از اون دوی کمکی استفاده بکنیم. درست فهمیدید؟ حالا دو معناش میشه انجام دادن. این دو معناش چیه؟ هیچ معنی نداره. این دو یعنی انجام دادن. این don't معناش چیه؟ هیچی. فقط میاریم که جمله رو چیکار کنیم؟ منفیش کنیم. همین رو بس. هیچ چیز دیگه ای نیست. درست فهمیدید؟ یه لحظه بعد شما یک تلفن جواب بدن. سلام قربان. آ شما خوبه ارادت دارین قربان خواهش میکنم. من مبلغ اینها رو دادم بهشون جام دوراندیش. خواهش میکنم. هنوز هست ظاهرن ولی من نیستم اونجا الان اومدم تایید کنم. ولی پولشون رو بهشون دادم. من پولشون رو بهشون دادم. احتمالاً ممکنه اینا هنوز توی چیز باشن توی پارکینگ باشن. آها تو پارکینگ احتمالاً. بله بله. نه من پولشون بهشون دادم 250 تومن بهشون دادم. خواهش میکنم قربان تو خدا بشه. خب اما زمان بعدی ما بچه ها زمان بعدی ما خیلی مهمه. اینی که الان میخوام بگم
این خیلی خیلی مهمه. یعنی نشده کنکوری برگزار بشه و از این زمانی که الان میخوام بگم سوال نیومده باشه. بنابراین خواهش میکنم که این بحث رو خیلی گوش بدید ها، بیش از اندازه گوش بدید. و اون چیزی نیست جز Present Perfect Tense، زمان حال کامل. بچه ها زمان حال کامل میشه، درست فهمیدید؟ پس اینو می‌نویسید Present Perfect Tense، یعنی زمان حال کامل. اینجا می‌نویسم خیلی خیلی مهم، یعنی حواستو جمع کن. این گرامر کدوم درستونه بچه‌ها؟ گفتید این حال کامل، گرامر کدوم درسه؟ حال کامل یاسین جان، زمان حال کامل. بله این درس دوم کتاب 11مه. البته درس دوم کتاب 11م دو تا بحث گرامری داره، یکیش اینه بچه‌ها. من پس آدرسم نمیتم بخشی از گرامر کتاب 11م درس دوم اینجوری. حالا کسی به من میتونه بگه که تعریف حال کامل چیه بچه ها؟ نه این تعریف خانم ابراهیمی غلطه. رویدادی که در گذشته شروع شده و تا زمان حال ادامه پیدا کرده. نه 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 دخترم، تعریف حال کامل چیه بچه ها؟ کسی میتونه بگه؟ درباره حال شرح میده؟ کاری انجام دادیم تموم شدیم که گذشته؟ اونی هم که مهندس خانم شما نوشید اون ساختارشه، تعریفشو میگم. آها تعریفش اینه، نگاه کنید، میگیم که این زمان دارای تعاریف گوناگونی است که مهمترین آنها نشان می‌دهد عملی قبلاً انجام شده و اثر آن تا کنون باقی است. ببینید حال کامل یعنی یک عملی قبلا انجام شده اثرش تا حالا باقیه. ببینید یعنی چی؟ مثلا شما زور نهار خوردید، میایید آموزشگاه سبقت، ببینید بساط نهارشون پهنه، به شما میگن here you are، بفرمایید. چی جواب میدید؟ میگید I have eaten my lunch، من نهارمو خوردم، یعنی سیرم. عمل قبلا انجام شده، اثرش تا حالا چیه؟ باقیه. من و شما تو خیابون داریم قدم میزنیم، به یک سینمایی میرسیم، من به شما میگم که let's go to this film، بیا این فیلمو بریم. شما نگاه میکنید به پرده سینما، میبینید که اون قبلا دیدید. به من میگید که I have seen this film already، من این فیلم رو قبلا دیدم. یعنی چی؟ یعنی میدونم فیلم چطوری شروع میشه، چطوری خاتمه پیدا میکنه، آرتیستش کتک میزنه، کتک میخوره، تمام ماجراهای فیلم تو ذهن شماست. پس حال کامل
یعنی عملی قبلا انجام شده، اثرش بچه ها تا حالا چیه؟ باقی. یکی از بچه ها نشود عملی قبلا انجام شده هنوز هم ادامه داره. نه، هنوز ادامه نداره، بلکه اثر اون عمل تا حالا باقیه. اثرش مثل همون سیر بودن شما، مثل دیدن فیلم شما. فیلمو تو قبلا دیدی ولی اثرش تو ذهنته. غذا قبلا خوردی، اثرش الان تو معده شماست، یعنی احساس گرسنگی نمی کنید، یعنی سیرید شما. به اینها میگن زمان حال کامل. دقت فرمودید؟ حالا طرز ساختش چیه؟ ساختار حال کامل چیه؟ اینو چون ساختارش طولانی هست، اجازه بدید که اینو انشالله جلسه آینده ادامهشو بگم خدمتتون. آره بله آقای یاسین، دعوا کردید اثراتش رو بدن شماست مثلا، ولی من توصیه میکنم آقای یاسین هیچ موقع دعوا نکنید. آدم تحصیل کرده هیچ موقع دعوا نمیکنه. بله فهمیدید؟ بله. همیشه سعی بکنید اون وزانت خودتون رو حفظ بکنید. شما هم گاهی اوقات میبینید مثلا مامان باباتون تو خونه دعوا میکنن، شما چقدر حالتون به هم میخوره؟ اینا اینجوریان. نه؟ بنابراین وقتی هم که شما با یه نفر دعوا میکنید، بقیه روی شما هم اینجور فکر میکنن. در تعمید آقای یاسین، حالا فرقی نمیکنه که تو کتک بزنی یا کتک بخوری، ولی کسی که میره دعوا میکنه زیاد میانی خوبی ندارن، از نظر شخصیتی قبولش ندارن. در تعمیدید؟ بنابراین سعی بکنید همیشه اون وزین بودن خودتون رو حفظ بکنید. چون افرادی که تحصیل میکنن با افرادی که بی سوادن خیلی فرق میکنن. طرز آداب معاشرتشون، حرف زدنشون، لباس پوشیدنشون، برخوردشون، همه چیزشون با بقیه آدم ها متفاوت. خیلی خوب، من شما رو به خدا میسپارم، انشالله که موفق و مؤید باشید. یا علی مدد، خدا حافظشون.